کجا شده پیمو برا؟ او میآید، تشویش نباش. شاید برای کاری خیری رفته است. بیاید هم فکر میکنی تو رو میبخشد زهرا؟ اومد داملا صحبت کردنمون در کن. چی گپ زنم؟ لطفاً این خیلی گپ نزنید. حاضر کار دارم، بعد یگان وقت دیگر. داملا از قفای من آمدن رو بس کن، امروز نمی شود. این دختر تماما شرم و حیا ندارد. ما باید حاضر صحبت کنیم. در پیش این مردم عیب است. عیب ها؟ من به شرم کو. من برای از پس شما آمدنم شرم نمی دارم. برای گپایی باور نکردم شرم می دارم. از این لحظه های اعتباراً هیچ چیز برایم مهم نیست. باور کردن و یا نکردن کسی به من مهم نیست. تنها یک چیز غمگینم کرد که شما با تهمت یک زن باور کردید و به من نه. داملا من به شما باور داشتم اما اون صورت ها شما را غمگین کردم میدونم، اما من رو ببخشید خواهش میکنم. حالا دیر شد. داملا مرا در نیمه راه نپرتایید خواهش میکنم. دختر غمگین از خانم خورده گریه دارد. در این شب پیشت آمده است. چی ناز داری؟ شرکت بس کن. اینه چلاقم اومد. این دیونه چی کار میکرده باشده؟ تو مردم را احمق خیال کردی، حاضر با تو احمق را نشان میدهم. نپرانید. اکا این آدم دامولای مسجدمون. این چی در دارد؟ از دامولا چی میخواسته باشد؟ نمیدانم او را چی بالا زده خدایا این باشد. چی گپ است؟ اکنون با دستم افتاده، تو را پار نمیکنم. آقای کنون ببینید، اینجا نافهمی است. مرا با کسی مانند کردی. من با تو چنان جزا میدیم که حتی جسدت را کسی نمیابد. احمق. چگونه جسد برادر؟ نافهمی است مرا با کسی مانند کرده است. آقای کنون ببینید لطفاً کمی آرام شوید. این خیلی جسد پسند نگوید آخر در بین مردمی محله این خیلی نکنه. خاموش، دمت را گیر، داید را خان، کلمات را عرضه کن. اکا این آدم دامولای مسجدمون. دامولا زیا در یاد ندارید؟ داملا زیا هستم، مگر مرا نشناخته؟ خطا میکردگی رو اگر داملا هم باشد آقای کنعان نمیبخشد. نمیکچه از دوری گپ نزن که دهان و بینیت رو مشکنم ابله. گوش کن در خل دعوت تم میرسد. فهمیدید؟ مرد باشی بیا همه خاموش شوید. استاد یک سوال دیگه ممکن است. این آدم از شما چی میخواهد؟ هجری نمیبینی؟ حاضر مگر وقت سوال دهی؟ اکا ببخشید از استادمون چی میخواهی؟ چه میگویی؟ مرا میپرسی؟ بله اکا. من جانین را میخواهم، جانش را. استاد جانتون رو میخواسته است. رحمت اجری زنده باشی. جان گرفتن آسان نیست. بس کنید.
جان دهنده و جان گیرنده تنها خدا. همه‌تون سفسطگویی را بس کنید. بس کنید. بس کنید. بس بودگیست. شما چی کار کرده ایستاده؟ مردم به صاحب نیستن. داملوزیو این آدم از شما چی میخواهد؟ ببینید حالا کمتر نافهمی شده است. همش رو حل میکنیم. لطفاً کمی آرام باشید. خدایا پلیس در کجاست؟ پلیس را جر زنید. پلیس. اکا پلیس اومدنش ممکن. بیا خوبش رویم. چکل پلیس ها؟ چکل پلیس؟ چیزی که شود نشود من این آدم رو تا نکشم به هیچ کجا نمیروم. اکا خطایی سخت کرده ایستاده. کشتن تو رو من همیشه آرزو میکردم. ها؟ این روز را آرزو میکردم. این روز هم آمد. دعایت را خواندی ها؟ به شرف. چرا او را کشتن میخواهید؟ او به شما چی کار کرده است؟ خانم لطفاً کار خودتان را کنید. یک طرف ایستید باز یگان ناخوشی رخ ندهد. لطفاً خواهش میکنم. نمی ایستم یک طرف. نمی ایستم. فهمیدی؟ کنی پرون بیرم کنی؟ با داملوزیا نمیرسد. فهمیدی؟ کدام داملوزیا؟ کدام داملوزیا؟ این داملوزیا نیست. این چلاق چی میگوید؟ من هم نمیدانم با خدا. با خدا استادمان رو تهمت دارم. شما این آدم را نام حقیقیش را میدانید؟ ها؟ میدانید؟ از همه‌تان میپرسم. این آدم دیوانه است. چی است؟ نام من زیا. داملوزیا. این داملوزیا. بله داملوزیا امام مسجد. من او رو از کودکی هم میشناسم. این خودش چی گفت هست؟ این آدم را نام حقیقیش. این شهر را نام اساسیش کلتکیلاس است. کلتکیلاس است. کلتکیلاس استاد ما از داملای مسجد. کلتکیلاس با او باور نکنید. نام من زیا. گناهکار است. گناهکار. او در گفتگو بی پلیس هاست. تمام شعبه ها او را میجویند. این داملوزیا است. میگوید که کلتکیلاس است. نه نماجد بید. داملوزیو این آدم چی میگوید؟ من زیا داملوزیا. با او باور نکنید. داملو من به شما باور کردم. شما چگونه این کارو به من کردید؟ ببینید دیوانه است. دروغ میگوید. دروغ. در کیف راستش رسم کلتکیلاس کشیدگی است. کشا ببینیم. ها بله کشا ببینیم. یه چیز تو دایی کشو. کوشو بیگناه بودنت رو به همه اثبات کن. زودتر. چه ایستاده ای؟ نشان ده. بس کنید. بله هست. اون رسم در کتفم هست. این کلتکیلاس است. بی تربیه. معلوم شد. همش باز معلوم شد. صدقه این نیکی هایم شوی. من به این آدمان باور دارم. تمام. با من چرا نگفتی؟ گویا که تو نمیدونستی دیوانه. من میدونستم. پرونکه پرون. حالا خاموش. به شرف. با تو باید گفت زمان میکنم. خاموش. پرون. استاد در بدنت رسم کش جایزه است. هجری جون مگر حاضر همین وقت سوال دیهی است؟ از چه جای چنین آدمان نیست. او را پران تا از او خلاص شویم. یک آدم رو کشتن بسیار گناه عظیم از زیرش. مگر نمیدونستی؟ او آدم نیست آقای خلیل. نمیبینی او از حیوان هم گنده تر است. تا امروز من گناه او را ندیدم ولی به یتیمان خیر کرده آنها را سیر میکرد. اگر پیش اون گناه کرده باشد من ندیدم. اکا چرا تو نمیفهمید؟ آخر او گناهکار است. یک گپ رو 10 بار تکرار کردی ایرج. گناهکار باشد آن زمان جزایش رو میگیرد. کدام آدم بیگناه است ایرج؟ گفته های داملوزیا را تکرار نکنید اکا. داملو گفتید انا دیدم کی و کی بوده است. او را پران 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 پرون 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 پرون. نه پرون. نشده.
آدم رو نامی اساسیش زاغ است. زاغش کی است؟ آها نی اکا خطا میکنید این زاغ نیست. شکر خدا که مرا زاغ خیال کرد. این دوملوزیو نیست؟ داملوزیو است. زاغش کی است؟ استاد زاغ بودن یگان گناه است. هجری از برای خدا این سوالهایت رو برای بعد گذار. این زاغش کی است؟ دشمنی ما بود 15 روز پیش کشتیمش. یا خدایا زاغ مرد است ها؟ تو رو میشناسی؟ نه نمیشناسم. ابله نشناسی چرا میپرسی؟ ای ابله وای آدم رو 15 روز پیش کشته ایدو باز آمده برادری من رو خیالی وای کرده کشتنیه. شوکت خاموش. برادر وای زاغ 15 روز پیش مرده است این رو خدا بدان. رحمتش کنه. همه دونه. بله دونستیم. همه خاموش شوید خاموش. همه اتان را آتش خانم میزنم. زهرا شما از اینجا روید. وقتی حل کردن این نافهمی هم آمد. ببینید آقای کنون مرا مانند کرده. من زاغ نیستم، من زیا هستم. زیا. خاموش شوید. با کسی مانند نکردم. چرا مانند نکردم؟ چرا مانند نکردم؟ اکی خلیل آنها چی میگویند؟ این زاغ سیاهش باز کی باشد؟ تو را شناختم زاغی سیاه. این کار نکن. و هم تو فریبگر لباسی داملا را پوشیده ای. تو خیال کردی که تو را نمیشناسم. اکا زاغ مرد. زاغ را کشتیم. من این آدم رو شناختم. با یتیمان پول خیر کرده بود. چه پول؟ اما ما آن پول ها رو به فقیران دادیم. اکا پولهای رو که خیر کردید با یتیمان تقسیم کرده. چه خل پولا؟ نه چه خل پولا؟ این دردی سری من زاغی سیاه. همه به خانه اتان روید. زاغ بودن بسیار مشکل بوده است. زود باش. کلمات را عرضه کن. آقای کنان ببینید من زاغ نیستم و هیچگاه نبودم. خطا کرده ایستاده اید. چه خطا ها؟ چه خطا؟ من دیوانم؟ ها؟ من دیوانم؟ استغفرالله جناب استغفرالله. مقصدم این نبود. وقتی تو هم رسید زاغی سیاه. های برادران با او بگوید که آخر من زاغ نیستم. باز اینجا نفهمی شده است. هم خودتون را عذاب میدید هم مرا. من کمیلش خودتون را حیف نسازید. بفایده عمری خود را در محبس میگذرانید. در همین حال هم در حق آدمی با شما سلاح برداشتگی دعا میکنید. استاد شما چقدر آدمی بزرگ هستید. مرا پران مرا. تا مرا نپرانی من به تو اجازه نمیدهم که استادم رو پرانی. نه او رو نپران مرا پران. پران بیا کنی. چرا در اینجا جمع شدید؟ حاضر شما رو میپرانم. گم شوید. بسکنون یک طرفی است. پراندنی زودتر پران. میپرانم گفتم میستی. پران کنی. گم شوید. گم شو. لیکن بسیار زورش زده. داملوزیان داملو آقای داملو کنان بسیار عذر میخواهم. من شما را به زاغ سیاه مانند کردم. چرا مرا هوشدار نکردید ابلهان؟ ها؟ چی اما ابله؟ شما خطا میکنید و ما رو میزنید. داملا بسیار عذر میخواهم. بسیار احترام دارم. یک آدمی محترم را قریب بود که میکشتم. بسیار بخشش میپرسم. نمیرسم. ای برادر اول کار را میکنی باز شر نداشته عذر میپرسی. چی ها میگویی ها؟ ها؟ نه هیچ چیز نمیگویم. همین طرف پرسیدم. بخشی شما اهمیت ندهید. این برادرم بازن هر خیلی سرسطه میگه. داملا دستتان را ببوسم. ببوسم داملا. برویم. دیگر به اینجا نآیید. دیدی خطا کرده است. ولی دیدی روی راست با داملو تهمت کرد. قریب آقای بغور کنم. حیوان. تمام برادر
این دفعه در حقیقت باور کردم که میمیری. برادر سفسطه نگوی مردن مگر ساخته میشد از دیوانه؟ ببخشید دومولو. خانم سیوال، از شما بسیار منت دارم که حیات مرا نجات دادید. دومولو من چیکار کردم که این کار چی خیل شد من نفهمیدم. خانم سیوال، شما چقدر زنی جسور و ناترس بودید. من حتی باور نکردم که شما نترسیده با این کار جرأت کرده این مرد را به هوش در آوردید. واهمه نکنید. چی خیلی واهمه؟ از بین این قدر مردم غیر از شما کسی جرأت نکرد که این کار را کنه. شوکت بسیار گپ نزن، بیا رویم. دومولا بیایید با پلیس شکایت کنید. با پلیس شکایت در کنید. کار نیست، در کار نیست. این برادرها بعضن با خودن بعضن بی خودن. آخر آنها انسان هستند. اگر شکایت هم کنید چی میشود یعنی؟ اما دومولا بار دیگر تکرار کنند چی؟ تمام جناب خلیل، تمام. من رفته با آنها وام میخورم و نصیحتشان میکنم و بسیار آدم خوب است، ولی بعضن عقلش گم شده پیدا میشود. اکنون لطفاً همه تمام مردم پراکنده شوید. همه به خانه ها روید. پگه آش نهار خانه که مهرو. شما هم نیستید. دومولو بیای به یگونجا نرفته در همینجا گپ زنان کنیم لطفاً. خانم زهرا کمی کار دارم آنها رو کنم، بعد یگان وقت دیگر صحبت میکنیم. میلش؟ تمام. شب که رفتیم. برادر حاضر میام برادر. رفتیم. کی با هم صحبت میکنیم آخر؟ دومولو با هم کی صحبت میکنیم ای؟ اوف. با من صحبت کنید دومولوزیو لطفا. بابا جان آیچه جان به من کمک کنید. مفشد زندگیم بیمعنی شد. تا حال کسی رو اینقدر زوره نکرده بودم. حاضر با تو صحبت میکنم، تو رو دریاب میکنم. برادر به مغازه شیرینی ها رفته یک تورت میدوی میخورده. بیا رفتیم. دومولوزیو لبای خانم. دومولوزیو صحبت کردنمون در کار خواهش میکنم، خیلی ضرور است. دیگر صحبت کردن نمیتونم، برای کار. لطفاً گوش کنید مرا. ببینید من کسی رو اینقدر زوره نکرده بودم. میدانم که به بیگناه بودن شما باور نکردم. ببخشید مرا. باز در حق من این کار رو میکنید. میدانم دومولو، میدانم که شما خشمگین بودید. برای باور نکردنم، گناهگار بودنم عذر رو میپرسم. میدانم حادثه ناخوش رو پسی سر کردید، اما اگر شما از این توی ساخته دست کشید بابایم بیمار میشود. روزهای با شما مانده است. میدانم که شما مردنش رو میدانید و یا اینکه میخواهید. دومولو چی میشود؟ مرا ببخشید ها. تمام. بیایید در اینجا صحبت رو انجام دهیم، دوامش رو در یکون جای دیگر گپ میزنیم. دومولو به شوخی شما مرا بخشیدید. برای دیدن جناب اکرم خواهم آمد. تا بازدید. اگر من تو رو پرتفتن هم خواهم نمیتوانم زهرا، نمیتوانم. اگر از من شوی تو را از دستم رها نمیکنم. بابا جان. زهرا و دخترم، چیکار کردی دخترم؟ باور دارم که دل دومولو زیا را یافتی. فقط نگوی که او دعوت مرا قبول نکرد که به خدا دلم میکفد. غم نخورید بابا جان، قبول کرد. چرا قبول نمیکرده است؟ شما خاطر نشوید، آرام باشید. دومولوزیو عذر مرا قبول کرد. بسیار خوب، آفرین بر تو. اینطور باشد برای تو من یک سورپریز بسیار کلان دارم. چی سورپریز بابا جان؟ سورپریز را نمیگویند، به خانه آمدی آن را به تو نشان میدن. تمام. تو را میبوسم. تمام. نشیده خانم، نشیده خانم. لبای جناب اکرم.
نشیده خانم، آن البامی گفتم را تیار کنید و هرچی زودتر. با چشم جناب. باید تا آمدن زهرا دیر نکنیم. چند سال شد که به فروش برآمدن این رسم را انتظار بودم. بسیار چیزی قیمت بها بودگیست. بسیار خوب پرسیدی. بسیار قیمت دارد. از خدا رحمت کلینمان از همه قیمتترین رسم مانده است. یک بار او را فروخته پولش را برای فقیران خیر کردیم. بعد از مردن مادر زهرا آن رسم را در هر جایی که کافتم نیافتم. حاضر فهمیدم که به فروش برآمده است. رسم را گرفته برای زهرا همچون خاطره از مادرش توفه میکنم. مثل همیشه فکری اولی جناب کردید آقای اکرم. نشیده خانم برای همش به تو تشکر میگویم. من رفته جایش را تیار میکنم آقای اکرم. تمام، انتظارم. شف چی گپ شد؟ شف، یک خبری مهم دارم. چه خبر؟ شما سالهاست پشت یک رسم گشتید کو؟ خیر. شنیدم به فروش برآمده است. تو چی گفته ایستاده ای؟ چنگیز عاقبت مثل گربه موشی را قبیده. تیار شوید تا همه کس از پایش شوید. زود باشید. عجبا، در آخر عملی شد. چه خیلی میگویند صبر درویش میرسد به مراد خویش. در یک جای زیباترین میآویزم. اکهتان گم شده است. بله. اکهتان را آن سالها به دیگر جای روان کرده بودیم. اینقدر وقت گذشت شما بازگشته آمدید. پیش از شما یک کمی سر آمده او را پرسید. کی را؟ اکم را؟ سالها می شود که برادرش را می جوید. دوست بودن او را به این چه خیل فهمونم. بله، زبان خط دادهش را از نظر می گذراندم. اما مسئله چی بود من نپرسیدم. اساسش همین که او زنده است و دیگر مهم نیست. زنده بودنش مهم، همین طور نه؟ من صدقم باوری داشتم زنده بودنش رو. خدایا هزار بار شکر. من اکنون چه خیلی سراغای اون کمیسر رو یابم. آیا ممکن است که از او یگو معلومات گیرم؟ به خدا نمیتونم. نامش را چیزی گفته بود که چی بود به فکرم. در اینجا کارتش را گذاشته بود. ای خدایا، به خدا نمیدونم کجا شده باشد. کاش که یاردم کرده میتوانستم. به فکرم بسیار وقت می شود که برادرتان رو می جوید. ممکن که در ورقه گم شده ها در شعبه پلیس نامش باشد. خیلی وقت است که من او رو می جویم اما هیچ درکش رو نیافتم. آخرین مرتبه از اینجا برآمده است. برادرتان برای شما را یافتن از اینجا گریخته است. باوری دارم که در کجای شما را جستجو دارد. این دختر رو ببین، تماما شرمش رو گم کرده است. غم بابایش رو میخورد و پروای غم ما ندارد. ای برادر، لیکن یک چی نوز کردی، حتی از دخترها گذراندی. به این چیزها دقت نده. میخوای در پیش پایت تعظیم کند؟ یا خدای شوکت، چرا نمیفهمی پسرم؟ قلبم شکسته شده است. با یک بار از پرسیدنش مشکلی را حل کردن نیست. توبه، شما نکاحی ساخته نکردید مگر؟ چرا وقت رو کشاله میدی؟ نقشت رو بازیدن گیر. یا خدایا نکی نوز کردی. خیلی نوز شوکت، خیلی نوز. تو نمیفهمی. اول دامولوی ساخته، بعد دامودی ساخته. به خدا بسیار مشکل است. دیگر طاقت ندارم. به خدا برادر، در حق آن دختر مرده ایستاده سیره بوی نمیدی. من از چشمانت میبینم. دروغ نگوی. آن دختر در دلت بسیار وزنی دارد. سفسطه‌خوانی را بس کن. فکرهای مرا میدونست است. یا خدای، رو از اینجا. همیشه مرا رو میگویی. به کجا رو من از کجا میدونم؟ گپ‌هایت رو در دلم میگیرم. بسیار سخت گپ گویا نزن. که با گفته من تو به کجای میروی. گپ‌هایم رو در دلش میگرفته. یا توبه. برادر، یک پیشنهاد دارم. رفته در مغازه شیرینی ها یک قهوه نوشیم. رفته در مغازه شیرینی ها یک قهوه نوشیم میشه. نام زهرا را که گرفتم 32 دندانت میتابد. همه خیلی نه؟ دیوانگی نکن، پیش درم. میرویم ها؟ شیرینی خوریم میرویم. کلاس همی سر طهارت کرده بودی؟ پای با طهارت بودم، لیکن این ماشین رو دیده طهارتم شکست.
سلام علیکم دومولو. علیکم السلام. امام این مسجد شماه؟ چرا میپرسید؟ همین طور پرسیدم. همین طور پرسیده؟ دومولو وقتمون کم است. لطفاً همراهی ما بیایید. مرحمت. برادر چرا شما گپ رو نمیفهمیدم؟ رفته به کنعان دیوانه گوید که کلتکیلس مرد، او را گور کردیم، جنازه‌اش را هم خواندیم. چرا هر دفعه شما ما را غم میدید؟ نمیفهمید گپ رو؟ دومولو با شما کار داریم. بیایید رفتیم که شتاب داریم. برادر گپ بین خودمون، اینها آدمان کنان دیوانه هستند. بله. ببخشید شما کارمندان پلیس هستید نه؟ با تو فرقش چی؟ چه خیل پلیس؟ برادر اینا از پلیس نیستند. پس میگریزیم. با فکرت ما از تیر تیزتر میگریزیم. میبینیم چی در دارند. ببخشید ما رو، شما از ما چی میخواسته باشید؟ دومولو وضعیت امکم خیلی بد است. با ما وصیت کرده بود که پیش از مردنم دومولو را بیاره در بالای سرم قرآن بخواند. برای همین لطفاً همراهی ما بیایید. مرحمت. با یگان دومولو مراجعت کنید. میدانی برادر که تو حاضر از همه دومولوی کلان هستی. شوکت آرام شو، در پیش اینها رفتارت رو خوب کن. شما برادران سراغتون را درست گرفتید. این برادر در محله من مولای زمانوی آخر مولای زمانوی میباشد. به خدا برادر امکت انسانی خیلی خوب بوده است که شما این دومولو را یافتید. دومولو گپ رو کم کنید، پیش درآیید. دومولو من در مغازه شیرینی ها شما را انتظار میشم. تو مرا در این حالت تنها گذاشتنی عجبا، دیوانه شده ای تو. سوار شو. برادر من طهارت ندارم، آنجا رفته چیکار میکنم؟ از کجا دانم؟ یکی در آنجا یگان سوره میخونی، حالا نمیدانم. 3 تا. چی 3 تا؟ 3 سوره میدانم. کنی زود سوار شو. خواهی کنی آدمای قفا رهپولی را درست کنی. بله خانمان و جنابان، این دفعه رسمی کشیده رسام جوان را که بسیار ارزش دارد پیشکش شمایان میگردانیم. اکنون این رسم قیمت‌ها را پیشکش شمایان گردانیده به سودا میگذاریم. این رسم متاع بسیار قیمت‌بها و بسیار رنگ عواصفت دارد. فروش این رسم زیبا را از 1000 سامانی سر میکنیم. چرا از 1000 سر میکردند؟ حیرانم پدر جان، نمیدونم. هیچ چیز را نمیدانی. عیب است پسرم. 1500. خوش 1500. باز خوشمندان هست؟ 1750. 1750. کی میبردارد؟ 200,000. 200,000. این نرخ مونده‌تان به این رسم بسیار یک نرخ ارزنده است. خواهشمندان نباشد سودا می شود. به نرخ مانده این جناب عالی مقام اگر یگان کس زم نکند با نرخ 200,000 میفروشم. خواهشمندان هست؟ 300,000. این کی بود؟ 300,000 برداشتند. 300,000 زم کردند. $350,000. 400,000. 400,000. بله در اینجا مبارزه دو شخص است. مرحمت دوام میدهیم. میبینیم از آنی که میشود. با خدا در حیرت ماندم. توبه. کی زم میکند؟ دومولو مرحمت. تشکر زیاد. اما که ایرج بخیر است؟ من هم کمتر پیشتر آمده بودم. این یزنه هم است. ها، خدا شفا دهد. رحمت دومولو. چی یزنه‌تون چی بیماری داشته باشه؟ بیماری مردنی. ها؟ میمیرد. وقتش گذشته است. اما که ایرج دومولو رو میشناسید؟ البته میشناسم. دومولو زیا امامی مسجد محلمون است. دومولوی شوخ بوده است. آمدن نمیخواست. به زور آورده. نه اینطور نبود البته.
این برادرها یک و یک باره از پیشمان برآمده و ما فکر کردیم که آنها آدمان کنعان دیوانه هستند و برای همین با آنها چنین جواب درست دادم. میگویی دوملو، کنعان یک دیوانه است. من هم قریب به وی باور کردم. مرا ببخش، حق به جانب شماست. استغفرالله استغفرالله. دوملو، خوب میشد اگر دعاخوانی را سر میکردید. مرحمت بابایشان. نه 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 نه، این که از خیش شما است. شما قرائت کنید، من شیشته و گوش میکنم، اینطور خوبتر میشه. چخیل دوملو، قرائت از شما گوش کردن از ما. همه یعنی اویرت همیشه اول احتراز میکنید و میگوید که حقت رو حلال کن دوملو. آخر این خیل نمیشود کن. این خیل نمیشود. وصیت امکم هست که هنگام مرگش در بالای سرش قرآن قرائت کنند. الله. این وصیتشون بود. اینطور باشد ما رو با بیمار تنها گذارید. برای یک دقیقه دوملو، چرا ما با بیرون برایید؟ نفهمیدم. اگر من با او تنها باشم دو زودتر تاثیرش میکند. اکنون شما از اینجا برآمده ما رو تنها گذارید. راست میگوید. یک تا برادر رو با بیرون براییم. مرحمت رفت. تو به این طرف بده. در من چیکار کنم برادر؟ من از کجا دانم؟ خیلی یکم بالا میکنی. همون 3 سوره میدونستگیت رو خوان. به خدا برادر با اشکم گرسنه در پیش این آدم چیکار میکنیم ها؟ بس کن شوکت، همیشه فکرت در خوردن است. 500,000. 500,000. 501,000. 600,000. 600,000. 601,000. چه قدره که گوید 1000 زن میکنم. چی نگاه میکنید؟ هفتصد و 50,000. 750,000. نرخ بسیار بلند شد. زن میکردگی نباشد میفروشم. اکا زم نمیکنید. اکای کنون، اکا به خود بیایید. از دست میدیم. توبه شق شدمون کو. اکای کنون، اکا رسمی رود. این قدر سالها انتظارش بودید، از دست ندهید. قربانتان شوم، به خود آیید. میفروشیم. فروخته شد. تبریک جناب. چی شده؟ رسم را فروختند. تبریک میگم پدر جان. لعنتی، من تا حال یکم بار چیزی میخواستم را از دست ندادم. این رسم را هم از خودم میکنم. در کجا زیستن این شخصان را معین کن چینگیز. رفتیم. به چشمکه. برادر همه زنده باشد عجبا. از کجا دانم؟ شکمش رو بین میجنبم. شکمش زنده بوده است. کیله از کجا اینه دعا میخوانیم؟ یگان جای آباد ندارد. مردنش بهتر است. چیکار کنیم؟ نمیدونم.
الو خانم بتول، من مدیر یتیم خانه عارف هستم. برای پرسیدن اکاتون آمده بودید یا دارید؟ جناب عارف سلام، بفرمایید. کارت کمیساری که برادرتون رو میپرسید یافتم. در حقیقت میگویید؟ بله، نام و جای کاری کمیسار رو به شما طریق اسمس روان میکنم. انشاءالله اکاتون رو میابید. خداوند از شما راضی باشد. بسیار تشکر به شما. رحمت کلون ما رو بسیار خرسند کردید. روز بخیر. بیتل جان چی شد؟ مادر جان، کمیسری برادرم رو میگفتگی رو یافتم و در آخر رو پیدا میکنم. انشالله پیدا میکنی انشالله. برادر جان اجازه ده به بیرون برایم. به خدا در اینجا دلم تنگ شد، پیر شدم. شوکت در جای ایستادگیت ایست یا توبه. برادر به خدا از گرسنگی سرم تاب خورده ایستاده. تاب خوردن گیرد. من از خرسندیم اینجا نشستم. عجبا دکتر رو جیغ زنه میشود؟ کیلاس عجایب گپ میزنی. این بیچاره یگان جای آباد نداره، در کجایش کل میکنن؟ بیفایده است. میگویی که دکتر رو جیغ زنیم. من در اینجا چیکار میکنم برادر؟ من دوملو نباشم؟ نمیدونم من، ای خدایا نمیدونم. خواندوی میدونستگیت رو پیش از اومدن ارتیسی میکردی کو؟ استغفرالله گو. زنده شد. آمین یا رب العالمین. من آدم رو فریاد میکنم. برادر تلخ نکن. بیاید پدرتون زنده کردیم. انا اینا بینه. زودتر نروید. زودتر را بیاره. زود به اون آب ده. به خدا داملا حق بودید وقتی گفتید که ما را تنها گذارید. شکر زیاد. داملا خدا از شما راضی باشد. با دعای شما او شفا یافت. تشکر با شما. تشکر. نه جناب من هیچ کار نکردم. پس شما رو با این بیمار تنها گذاشته ما میرویم. رحمت خدا. رحمت. خدا شفا. داملا یک نه باید میدونه در خبر کن خودترش ملش خدا حافظ. بابا جون جونی من، بابا جونی من. تشکر زیاد بابا جون، این رسم رو یافتید. از خوردیم تا این وقت در فکر و خیال این رسم بودم. یافتنی وای، دست کردنی وای، نگاه کردنی وای. این رسم گویا که روحی مادرم رو مثل آینه نشان میدهد. از مادرم یگانه خاطر است. به من دیوا کن. زورا گریه نکن. مرا غمگین میکنی. من این رسم را برای خوشبختی تو گرفتم. بسیار خوشبخت شدم بابا جان. اونقدر خوشبخت شدم که بابا جان تشکر زیاد با شما. در دنیا بهترین تحفه رو هدیه کردید. اگر تو هم راضی باشی این رسم را به زورا در روز تویش هدیه کردن میخواهم. البته البته. هدیه توی من؟ خوش زهرا با تو پسند نامد؟ پسند آمد اپا جان. هیچ معلوم نکردید. خودت را آرام ده. با اجازت شما. باشد. پدر؟ لبای سالها شد که از پی دریافت رسمی میدویدید. اون همین بوده است؟ بله همین. چه پسند نامد؟ یعنی نمیدونم اینقدر پول رو صرف کرده عجبا این ارزش رو داشته باشد؟ ارزنده است ینگه، ارزنده است. این رسم برای من از دنیا هم قیمت‌تر است. از مادرم خاطر است. این رسم رو مادرم کشیده است. هرگاهی که به این رسم دست میرسونم مادرم رو پیش نظرم میارم. تمام میارزد. ای مادر جان زورا رو خفه کردید. بابا جان بسیار خوب کردید که این رو گرفتید. دیوار رو بسیار زیبا کرده است.
من همیشه گفتن میخواستم. چی میخواستی گفتن؟ چی گفتن میخواستی؟ هیچ چیز نگوی. اگر یگان چیز گفتنی باشی بسیار خوب بگوی. مبارک باشد بگوی. تمام. مبارک باشد. انا همین خیل. تمام؟ تمام. زهرا بابا جان با اجازت شما برای کار. بیا با تو یک صحبت دارم. چنگیز برای من از همه دزدی بهترینی عالم رو کفته بیار. چیست تو دایی؟ اکا در دنیا از همه دزد بهترین کلتکلس بود. میدانید که او خودش را کشت. ای چنگیز با من کلتکلس نگوی. نگوی. اکا من برای شما دزدی دوم جهان رو میارم. چنگیز شما از مادرتان کم عقل برآمده اید. دیوانه اید یا که آدم اید ها؟ یکمش مرده باشد دویومش کی است؟ ها؟ نفهمیدم اکا. چی خیل؟ همین سری دیوانه بیهوشی من از شما دیده خوبتر کار میکند. درست میگوید. ای چنگیز مرحمت. لنگه قاق زمینه. داملا خدا شما راضی باشد. ایست دستتان را ببوسم. لازم نیست. تمام. امام بوسکنه. گوش کن برادر، درد رو هم خدا میدید، شفا رو هم. داملا حق شما را چه خیل پرداخت کنیم نمیدانم. تمام برادر تمام. بس کن. هیچ کاری نکردم. وحیمه نکن. در این خیل وضعیت اول با دکتر مراجعت کردن در بله کار. دوملو راست میگوید. اول همین خیل میکنی. اول دکتر بعد دوملو. اگر دوملو در کارت شود به من زنگ زن. انا یاجینا رقم های تلفن مرا دارد. پرودوسر دوملو منم. چی؟ برادر همه استوره ها پرودوسر داره. سلامت باشید. گپ نیست برادر. تا بوزی. دستی داملا شفا بخش بوده است. راست میگوی، لیکن دوستش بسیار آدمی پرگو بوده است. روبین هجری بود سوالدهی می آید. استاد لبای هجری. استاد بسیار سوال مهم برآمد. من شما رو میجستم. یا خدایا چرا مرا میجست است؟ استاد بعدی که انسان وفات میکند آنهایی که به آخرت باوری ندارند چطور جواب میگفته باشند استاد؟ با آنها هیچ سر و کار نگیر هجری. بهترش غم پدرت را خور. چی جوابی زیبایی دادید استاد. انا استاد خدا از شما راضی باشد. با چنین آدمان دوستی نکن. بهترش غمی پدرت رو خور. رفته. شیرین خوری میروی من برادر. هیچ شوکت بس کن. همین شاگردت به فکرم که دیوانه است. نه او آرگی نمست. فقط پیش من می آید در مسجد. دلت پاک است برادری من. دوست می داره. سلام آقای پلیس، من نزدیک کمیسر اونال اومدم. او رو دیده میتوانم؟ یک دقیقه خانم. سلام، شما کمیسر اونال چرا پوزده شده؟ زهرا با دامولازیا مناسبت هایتان چی دور است؟ با تلفن قبول کرد گفتی به من دروغ بود. از کجا فهمیدید بابا جان؟ من میفهمم. من بابایم و باز این حالت را دیده فهمیدم. زق نشو. این را به من واگذار. فقط تو نه، ما هممون او را رنجاندیم کو. بابا جان خوب درش او رو نرسیم. یکی نگوید با جدا می شویم. ها بابا جان قسمت نبوده است. چی کار کنیم؟ تو چی گفتنت را فهمیده ایستاده ای؟ من دامالله زیا را بسیار دوست می‌دارم نگفته بودی؟ یا که دروغ گفتی به من؟ البته که دروغ نگفتم بابا جان.
اما گپ زن. اما چی اما نکن. مادامی که شما یک دیگر را دوست می‌دارید از دست چغتای ابله نباید که شما جدا شوید. من تا خوشبختی شما را نبینم از این دنیا به هیچ جا نمیروم. آقای اکرم خوش آمدید دامولازیا. خوش باشید. به شما زنگ زدنی بودم. زحمت نکشید جناب. خواطر شدم و گفتم از احوال شما اومده خبر گیرم. تشکر. خوبم. زیاد پسرم. لبه این رسم را میبینید؟ بله. مادر زهرا کشیده است. برای یک کار خیر کیها آن را فروخته بود. اما او را کی خریده بود من تا حال نمیدانستم. شنیدم که این رسم باز به سودا برآمده است. رفته زود او را خریدم. در خردیش زهرا این رسم را بسیار هم دوست می داشت. رحمت کلینم وقتی کشیدن این رسم از دیدن زهرا الهامش می آمد. ببین آن کبودی مانند چشمای تو زیبا است. گلهایش باشد مثل روی تو شکوفان است. در حقیقت بسیار زیبا بوده است. نفهمیدم؟ جناب رحمت مادر زهرا بسیار رسام با مهارت بودند. تشکر. اگر اجازت شما باشد این رسم را به شما در روز تویتان هدیه کردن میخواهم. جناب ببخشید از سبب واقعه های بار آخرین رخ داده برای خونه‌دار شدن من کمتر فکر کردن میخواهم، یعنی برای خطاها راه ندادنم. برای همین با اجازت شما میروم. حق است، بسیار حق است. همه‌مان قلبش را شکستیم. زهرا همه‌مان از وی عذر میپرسیم، اما تو چی کاری میکنی؟ دلش را یاب. بله خانم بیتول، یعنی که شما خواهر آن کس هستید. آن کس اکای شما است. بله اکام. بله این حجت اکایتون است. انشالله سردار نل میبیند، اما از سبب مشغول بودنش من تصحیحش رو گذرانده ایستادم، یعنی این کار به من مانده است. حجت های اکام گفتید؟ یگون گناه کرده است. چرا حجت هایش در دست شما یاد؟ نه این طرف همونم وای چند سال میشه که بیدرک است کو. ما هم از روی حساب همچون پلیس او رو جستجو داریم. بله به شما یک خبر خوش رو میخوام بگویم. در آخر گفتگو با من معلوم کردیم که اکای شما زنده است. خدایا هزار مراتب شکرت. ما همه تشکیلات ها رو برای گفتگو به اکاتون خبر دادیم. اگر یگان خبر خودترین هم یابیم اول به شما خبر میدیم، خاطر نشوید. رحمت کلان، خداوند از شما راضی باشد. خداوند از شما هم راضی باشد. روز بخیر. روز بخیر. حتما زنگ میزنم. زنگ میزنم اما رقم تلفن تو را نگرفتم. اگر زنگ زنم چی میشود؟ کلتکیل از مرد. با تو زنگ زنم اکاد مرد میگویم، وجدانم نمیبردارم. توبه.
چی گریه داری؟ سر دارم. خواهر کرتکل از کمی پیش به اینجا آمده بود. خواهرش گفتی؟ بله. و من با او اکاد مرد. پورا شده بود نگفتم. تو دیوانه هستی؟ حجت ها پوشیدن. خواهرش باشد به من چی؟ رب کارت رو کن. خدا همین میمورد ما خلاص میشیدیم. فقط کار میگه هروای کرتکل است. الهی را بسل است. شوکت تو در اینجا چیکار میکنی؟ رفتیم. خانه چرا یاد کردم برادر؟ خیر با زهره آشتی کردی؟ ها آشتی شدم. بیا مونی. بچه نگاه میکنی شوکت؟ ای برادر ما با کجا میرویم؟ نمیدونم پسرم، بیا همین خیل میرویم. خانه خواب نیست، هیچ چیز نیست تو دنیا. به خدا چقدر خانه گرم و خوب داشتیم، غم دنیا نداشتیم، خوش و خرسندانه با یکدیگر صحبت میکردیم. به نزدیکی اپای حله به خانهاش میرود. بیا با تقدیر تن ده، در خانه گرم و نرممون در آمده به راحت زندگی میکنیم. یا خدایا توبه کردم. تو هیچ از خانه گفتن نماندی ها؟ خانه خوابمون گفته چی رو در نظر داری؟ خانه خواب این چی هست خودت میدونی؟ خانه خواب حجره است که در آن هر دویمون به حضور خواب میکنیم. قصرک خردکه که من دمت رو گیر دیوانه. تو خدا جزایت رو ندید. رفتیم. کم ترک با عقل شو. با عقل چی خیل عقل؟ در بالای تخته خواب کردم و میانم تازر در میکنه. الله توبه کردم. سوال گفتی؟ چی خیلی یعنی؟ بله سوال به دومولوزی عاشق شده است. سفسطه نگوی؟ سوال به دومولوزی عاشق شده است؟ یا توبه؟ مرا گوش کن. باز سوال تو رو در پیش دومولوز سیاه نکرده باشد. باز از برای او شده از سوی ساخته دست نکشد. اینو ممکن است جونکم؟ نو ممکن است؟ غریب کن. دومولوزی این طور نمی کند. به خدا نمیدونم زورو. یعنی دومولوزی هم انسان است. او هم هوا و هوس دارد. خدا نگاه دارد. یعنی هنگامی توی ساخته برپا کردن به کسی دیگر عاشق شود چی؟ ای نیست لینی طور شدنش رو ممکن. یعنی بعد من با بابایم چی میگویم؟ سیلین من چی کار میکنم ها؟ و باز دومولوزی و رنجیده است. با من حرف نمیزند. چی کار کردنم رو نمیدونم. سیلین من شکست خوردم. زهرا جان کمی پیش به من نگفته بودی که باید کمی فکر کنم؟ گفتم. خیر فکر کن. یعنی به انجام رسانیدن این کار رو فکر کرده ای؟ نکردی؟ این کار یک سود دومولوزی و انگشتنی رو از دستش کشیده بود؟ چند بار کوشش کردم تو ببینم ولی دستانش رو به کیسه‌اش میکند. دیده نتوانستم. هست یا اینکه نیست؟ سیلین در لبانت خنده پیدا شد. با مغازه شیرینی ها آمدیم. دوملو خوب هستید؟ خوبم. اکا شما خوب هستید؟ خوبم دوملو. با دعای شما گشتیم. استغفرالله. یزنه‌تون خوب؟ خیلی خوبتر شد دوملو. بعد از رفتن شما با دستش خوراک خورد. حتی از جویش خسته روح گشت. با دعای شما شفا می آورد. استغفرالله. خیلی تا بازدی جناب. تا بازدی دوملو. میلش برادر تو چی خوندی؟ با تگ دیلت یگان دعا خونده بودی؟ شوکت حاضر تو رو با پس دستم چنان میخونم که بخون یکی من همساز میشوم. میترسم که بعد خوندنم باز دیوانه تر میشوی. رفتیم. مادر جان اکرم زنده بود. از پلیس او را میجویند. من میدونستم. جانم بسیار خرسند شدم. انشالله اکات را در مدتی کوتاه مییابی. یا خدا این دختر چرا اینقدر خرسندی داره؟ من خرسندی کردن گیرد به من کار نگیرد بس است. هر دفعه مرا در گناه هم میقپد. خوش آمده دومولا. خوش باشید خانم سیول. یگان چیز می نوشید؟ 2 چای می آوردید. 2 چای؟ دهانت رو بوشه پشم داره. فروخ
барои чӣ падарат моро ҷамъ кард? ба худо ки ман намедонам тулин. агар медонистӣ ҳайрон мешудам. мелис, ту намедонӣ барои чӣ бобояд моро ҷамъ карда? ман аз куҷо медонам модар? инро бубин, ҳа ту ҳам мисли падарат шудаи, мелис. бисёр донистан мехоҳед ки чаро инҷо ҷамъ шудед? бале. ба домулозиё ҳамаамон ноҳақӣ кардем. танҳо зуҳро не, ҳамаамон ӯро дурӯғгӯ баровардем. як одами диндорро бар дурӯғ тӯҳмат кардан айб ва гуноҳ аст. аз вай ҳама бояд узр пурсем. ба кадом хотир мо чаро узрхоҳӣ мекардаем? он зан ҳамсари домулоям гуфта омада суратҳои бо домулозиё гирифтаашро ба ҳамаамон нишон дода буд. аз куҷо медонистем? бале бобоҷон, ба фикрам набояд узр пурсем. ман ягон узр пузр намепурсам. мо чӣ кор кардем ки узр пурсем? зуҳро, аз ту ин тавр умед надоштам. ин кори кардаатро бубина. бе ягон гуноҳ бояд ҳамамон рафта аз ин домулои маҳалла узрхоҳӣ кунем. ин чӣ хел мешавад? бимерам ҳам ман узр намепурсам. бисёр воҳима кардем. чӣ кор кардем? чӣ кор кардед? ба номуси одам бозӣ кардед. боз чӣ кор мекардед? чаро он ба хомӯш истоди зуҳро? чаро пуштии домулозиёро нагирифтӣ? яъне барои фоидаи ту ин гапҳоро гуфтем. агар медонистам даҳонамро намекушодам. бале зуҳро, ҳамаи кардаҳои мо фақат барои ту буд. аз пушти ту шуда гап задем, ҳама хел ташаккур мегӯӣ ёки дод зада ташаккур мегӯӣ. ман дод назада истодам. апаш шумо ба сари ман дод зада истодед. чӣ? ман дод зада истодам? бале, дод зада истодед. зуҳро, ин ту дод зада истодаӣ? ягон чиз бигӯй, Фаррух. ту чӣ ба ман дод мезанӣ тулин? ман ба тарафи ту дод назадам. модар ором боше. ба модарат дод назан, мелис. хомӯш. ҳаматон бахшиш мепурсед. ман бахшиш намепурсам. ту ҳам бахшиш мепурсӣ. зани беҳурмат. чингиз, ҳамин аст? бале, ҳамин аст. ман ҳамин будааст? манам худаш. худам ман. бо дастонат бо ман сухан нагӯй. бо даҳонам гап зада истодам. зурриятро исбот кардаӣ? бале шеф, кардам. бале. дар ин сину сол боз нагӯям ки кӯдаконро ба дуздӣ бурда истодааст. не, асло ин гапо намешаванд шеф. ман дар бозор дузди машҳур будам. ҳозирам ҳастам. чӣ корҳо кардаӣ? кани гап зан. не, намегӯям. як феъли хуб дорам. коро ки кардам зуд фаромӯш мекунам. як расмро дуздида метавонӣ? албатта метавонам. дар бозор дузди якумам ман. медуздаму, аммо ҳаққи корро бояд гап занем. барои ҳамин аввал ҳаққи корро мепурсам бехафагӣ. ман ба назди як одами панҷтина рафта боз узрхоҳӣ мекардам. модар бас кунеда. чӣ часпидаед ба он одам? бигзор, туй карда якдигарро гиранд. кори кардаатонро кардед, ҷудояшон кардед. ту чӣ гуфтӣ? ман чӣ кор кардам? чӣ кор кардам? модар, бас кунед ин фитнаву найрангатонро бас кунед. ёсуман, лобай модарҷон. ба назам биё духтарам. духтарам, инро бурда дар ҳуҷраи Мелис гузор. ба ҳуҷраи Мелис? модарҷон, инҳоро дида боз ба сарам дод вой накунад. ёсуман, кор дорам, зуд бош. боз чиркин нашавад. бо чағата якҷоя шуда нақша ин занро кашидед. ман медонам. домулозиёро тӯҳмат кардед. дурӯғ. ки инро ба ту гуфт? ки гуфт? бо телефон гап заданатонро шунидам. нодуруст фаҳмидаӣ. вақти хурдият шунавоият он қадар хуб набуд. маълум ки то ҳоло дуруст нашудааст. модар, сафсата нагӯй. чӣ шуниданамро бисёр хуб медонам. тамом. пас суратҳоро ҳам дидам. кадом суратҳоро? дар хоб дидаӣ ба фикрам? суратҳое ки чағата ба ҳама тақсим карда буд. қоил шудӣ ё дар ҳаяҷон мондаӣ? ту паноҳ телефони маро кофтукоп мекунӣ? модар, дастамро сарде дард мекунад. гӯш кун, ба ҳеҷ кас чизе намегӯӣ. ман чӣ коре кардам барои хушбахтии ту кардам? ту магар намебинӣ ки бобоят хизматгоронро аз мо боло медонад? фарқиятро намебинӣ? ту ҳам наберааш ҳастӣ, на танҳо зуҳро.
تمام مادر، من به هیچ کس این چیز را نمیگویم. تمام. یا سومن، تو در اینجا چیکار میکنی؟ چی؟ ما را گوش داشتی؟ من وای یعنی لباسای شما رو آوردم، گوش نکردم، چیزی نشنیدم. گوش کن ترمیزک، در ما یک مقاله هست که کپک از زبان خودش تیر میخورد. اما تو اگر به سر خودت به اویلت بالا آوردن نخواهی، پس عقلت را کار فرمان و خاموشی است. در همین بحران باز بیکار نمانی. برادر، تو دانه خدا یک دکتر رو اجازه ندی اینطور نمیشود. دامولا گپا کم که پیش درا. ای دستک نزن. مرحمت دامولا. تشکر. شما را تنها میگذارین. ماله زنده باشید. گشته باز پیش همی خدا رحمتی آمدیم. مصطفی بسای خوب کنی. خاموش باش، دمت رو گیر. من جواب رو انتظارم. اماکی چی خیلی برادر حرکت نمی کنه؟ کو ببین. با خدا دلش کار نمی کنه. چی؟ مرده است چی؟ چی خیلی کار نمی کند. نفس نمی کشد. خدا رحمتش شد. چی بالا؟ از راستی مرد؟ بیا بالایش رو پوشنم. نفس گیر نشود. اون طرفش را ساز کن. تمام خلاص شدیم. چی گویم برادر؟ خاموشی است. خدا رحمتش کنه. داد نزن. آدمان رو خبر کن. من؟ خبر کن. چی گویم با آدمو؟ ایستا. سلام. نغزه سازه بندگی ده. پدرتون به بهیش رفت. شما چه ها میگویید؟ بله راست به بهیش رفت. امک جان مرد است. تو بردید برادر. شب بخیر. آنو کجاش دار؟ نیستی؟